آیا می دانستید نجوایی که صبحها بلافاصله بعد از بیدار شدن از خواب در سرتان می شنوید می تواند سیستم ایمنی بدن شما را ضعیف یا قوی کند؟ گرهارد اکسبرگر معتقد است که ما در محاصره تلقین‌هایی هستیم که خودمان از آنها بیخبریم. چقدر خوب میشد اگه میفهمیدیم چرا بعضی‌ها انگار همیشه یه قدم جلوترن. انگار هر کاری میکنن نتیجه میگیرن. آرومترن، موفقترن، رابطه‌های بهتری دارن. اصلاً انگار از درون شادترن. بعد ما با همون اطلاعات و با همون تلاش خیلی وقتا انگار داریم دور خودمون میچرخیم. شاید شما هم بارها از خودتون اینو پرسیده باشین. چرا بعضی‌ها راحت به خواسته هاشون میرسن اما واسه من همیشه یه مقاومت درونی وجود داره؟ چرا هر چقدر میدوم باز میبینم توی نقطه تکراری گیر افتادم؟ امروز میخوایم بریم سراغ همون ریشه‌ای که معمولاً دیده نمیشه. ما هر روز داریم با یه صدای تکراری زندگی میکنیم که شاید اصلاً حتی متوجهش نباشیم. همون صدایی که مدام میگه تو همیشه دیر شروع میکنی. دیدی بازم خراب کردی؟ یا خیلی ساده، نه تو نمیتونی. این صدا همیشه با ماست، در حالی که خیلی وقتها اصلاً مال خود ما نیست، بلکه صدای تلقین هاییه که سالها پیش گرفتیم. از اون معلمی که به من گفت چرا انقدر خجالتی هستی؟ یا پدر و مادری که ناخواسته ترسشون رو به ما منتقل کردن؟ یا جامعه‌ای که برامون تعریف کرد چی درسته و چی غلط؟ در این اپیزود نقطه شروع را با این سوال آغاز می‌کنیم: چه تلقین‌هایی در من فعال هستند؟ کدام باورها مال منند و کدام‌ها از بیرون وارد شده‌اند؟ و چطور می‌توانم از ذهنم یک همراه بسازم، نه صرفاً یک مانع حرکت؟ خواهیم دید هیپنوتیزم واقعاً چیست؟ چرا چیزی فراتر از یک نمایش یا یک خواب مصنوعی است؟ تلقین دقیقاً چیست؟ چطور و از کجا وارد ذهن می شود؟ چگونه درد، بیماری یا احساس بی‌انگیزگی می توانند نتیجه مستقیم تلقین‌های ناآگاهانه باشند؟ ما چند تیپ ذهنی داریم و هر کدام چطور نسبت به تلقین واکنش نشان می دهند؟ پس اگر آماده ای بیا با هم به سراغ هیپنوتیزم برویم. خیلی از ماها وقتی نام هیپنوتیزم را میشنویم به یاد نمایش هایی میافتیم که در آن فردی با حرکات دست یا صدایی آرام دیگری را در خواب می کند. اما واقعیت هیپنوتیزم خیلی فراتر و عمیق‌تر از این برداشت های سطحی است. هیپنوتیزم حالتی است میان بیداری و خواب، وضعیتی از تمرکز درونی که در آن ذهن تحلیلگر و منطقی کمی عقب می نشیند و ناخودآگاه که معمولاً در پشت زمین است فرصتی پیدا می کند تا جلو بیاید و فعال شود. حالا اگر بخواهیم ناخودآگاه را تصویر کنیم، به قول گرهارد اکسبرگر باید آن را مانند آرشیوی عظیم در نظر بگیریم، جایی که کوچکترین صداها، نگاهها، بوها، زخمها، خاطرات کودکی و حتی حرفهایی که تو فکر میکنی نشنیده ای در آن ثبت شده اند. بخشی از ذهن که بی‌وقفه همه چیز را ضبط میکند حتی اگر در آن لحظه حواست به آن نبوده باشد و همانجاست که باورهای تو شکل میگیرند، خود را در آن نقطه پنهان میکنند و بسیاری از واکنش‌های امروز ما از دل آنجا بیرون میآید بی آنکه خود بدانی. شاید این تجربه برات آشنا باشه. تو غرق تماشای یه فیلم هستی و یهو به خودت میای میبینی ساعتها گذشته بدون اینکه اصلا بفهمی زمان چطوری سپری شده. یا مثلا پشت فرمونی تو مسیری که بارها رفتی و یهو میبینی به مقصد رسیدی بدون اینکه یادت بیاد این مسیر چطوری گذشت. تو این لحظه ها ذهن وارد یه حالتی میشه که بهش میگن وضعیت نیمه هیپنوتیزم، یعنی یه جایی بین بیداری و خواب.
اینجا تمرکز عمیق‌تر میشه. توجه از دنیای بیرون میره سمت درون و ناخودآگاه ما از همیشه فعالتر میشه. گرهارد اگتسبرگر تو کتابش این لحظه رو راهی برای دسترسی به لایه‌های پنهانی ذهن میدونه. همون جایی که باورهای قدیمی، احساسات سرکوب شده و الگوهای رفتاری ما ذخیره شدن. و دقیقاً همینجاست که تلقین معنا پیدا میکنه. یه جمله ساده و هدفمند تو این وضعیت پذیرا قدرتش رو داره که مثل یه فرمان جدید تو ذهن بشینه و کم کم یه رفتار تازه بسازه. از احساسات درونی گرفته تا حتی واکنش‌های بدن. حالا بیاین دقیق‌تر ببینیم این تلقین اصلاً چی هست؟ از کجا وارد ذهن میشه و چطوری به زندگی ما شکل میده؟ بعدش هم میریم سراغ تیپ‌های ذهنی مختلف و میبینیم هر کدوم چطوری به تلقین جواب میدن. تا حالا دقت کردی صبح که بیدار میشی اولین جمله‌ای که تو ذهنت میشینه چیه؟ گاهی هنوز پلکات سنگینه ولی ذهن تو که انگار هیچ وقت نمیخوابه فوری شروع میکنه به نجوا کردن. باز یه روز تکراری دیگه. چرا انقدر زود صبح شد؟ اصلاً چرا من باید اینقدر کار کنم؟ و این نجوای بی پایان همینطوری ادامه پیدا میکنه. اما این صدا از کجا میاد؟ چرا قبل از اینکه اصلاً روز شروع بشه حال ما رو به هم میریزه؟ اینجاست که به قدرت تلقین میرسیم. همون صدای درونی تکرار شونده که گاهی آرومه، یه وقتایی هم بلند. ولی بیوقفه، حتی وقتی بهش آگاه نیستیم، داره واقعیت زندگی ما رو میسازه. تلقین یعنی یه کلمه یا یه جمله ساده که بارها و بارها تو ذهن تکرار میشه. شاید کسی اون رو بهت گفته، شاید هم خودت با خودت زمزمش کردی. اما همین جمله اونقدر قدرت داره که یا بهت بال پرواز بده یا مثل یه دیوار نامرئی محدودت کنه. یادت باشه، تلقین فقط تو مطب روانشناس یا فضای رسمی هیپنوتیزم اتفاق نمیافته. تلقین چیزیه که ما هر روز باهاش زندگی میکنیم. تو برخورد با آدم‌ها، تو لحنه جمله، تو باورهای تکراری خانواده، تو تیتر اخبار و حتی تو سکوتی که بین ما و عزیزانمون شکل میگیره. تلقین همیشه به شکل یک جمله مستقیم ظاهر نمی شود. گاهی صدایی است که از کودکی تو در ذهن مانده است. مثل چقدر حرف میزنی؟ چرا اینقدر دست و پا شلفتی هستی؟ تو اصلاً برای ریاضی ساخته نشدی. چقدر میخوری؟ و جملاتی که شاید از سوی والدین و یا حتی معلمی دلسوز بیان شده باشد، اما ذهن ما به ویژه در دوران کودکی یا لحظاتی که در آن آسیب پذیر بوده آنها را به عنوان حقیقت ثبت کرده و در درون خود نگه داشته است. ولی آنها در بزنگاه‌های تصمیم گیری یا موارد مشابه در ما ظاهر می شوند و مسیر ما را با همان جملات مشخص می کنند. مانند یک دستورالعمل پنهانی که حتی از وجودش خبر نداریم. همانطور که کارل یونگ می گوید تا زمانی که ناخودآگاه خود را آگاه نکنید آن را سرنوشت می نامید. و این همان جاست که تلقین نقش خودش را نشان می دهد. تلقین فقط صدایی از بیرون نیست. بسیاری از پرقدرت ترین تلقین ها از زبان خودمان به ذهنمان نفوذ می کنند. وقتی میگویی من در این کار خوب نیستم، من هیچ وقت خوششانس نبودم، من همیشه خراب میکنم، در واقع داری فرمانی را صادر میکنی. فرمانی برای تکرار. و ذهن ناخودآگاهت نمیپرسد آیا این جمله درست است یا نه. منطق برایش اهمیتی ندارد. تکرار برایش کافی است. هر جمله‌ای که با احساس گفته شود و بارها تکرار شود به یک باور تبدیل می شود و باور دیر یا زود تبدیل می شود به رفتار تو. اما تلقین فقط ذهن ما رو تغییر نمیده. چیزی که شاید کمتر بهش فکر کرده باشیم اینه که تلقین‌ها چه آگاهانه باشن و چه ناآگاهانه تأثیر مستقیمی روی بدن ما دارن. گاهی یه جمله منفی ساده میتونه ضربان قلب رو بالا ببره.
معده رو به سوزش بندازه یا حتی سیستم ایمنی بدن رو ضعیف کنه. از اون طرف اگه تلقین‌های مثبت درست طراحی بشن، میتونن قدرت ترمیم و تعادل درونی بدن رو فعال کنن. اگه بخوایم یه ذره عمیق‌تر نگاه کنیم، پای علم اپیژنتیک وسط میاد. این شاخه از زیست شناسی میگه ما فقط قربانی ژن‌هامون نیستیم، بلکه باورها، احساسات، سبک زندگی و حتی همون افکاری که مدام تو ذهنمون تکرار میشن تعیین میکنن کدوم ژن روشن بشه و کدوم ژن خاموش. یعنی اگه تو ذهن ما مدام جمله هایی مثل من همیشه مریضم یا هیچ وقت قوی نمیشم تکرار بشه، بدن ما این پیام رو کاملا جدی و واقعی میگیره و ساختار شیمیایی خودش رو بر اساس اون تغییر میده. این چیزیه که تحقیقات اپیژنتیک ثابت کرده. عوامل ذهنی میتونن دقیقاً مثل یک کلید ژن‌ها رو روشن یا خاموش کنن. از این زاویه که نگاه کنیم، تلقین مثبت فقط یه حرف خوب نیست، بلکه بیشتر نیرویی که میتونه مسیر بیماری رو کند یا حتی معکوس کنه. تلقین میتونه بدن رو از وضعیت هشدار و استرس ببره به سمت تعادل و بازسازی. و این یعنی ما خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر میکنیم روی سلامتی و سرنوشتمون تأثیر داریم. ذهن ما نه فقط با منطق، بلکه با یک کلمه ساده و یه باور تکرار شونده میتونه کل بدن رو بازنویسی کنه. تو اپیزودهای بعدی مفصل‌تر درباره این ارتباط حرف میزنیم. ولی فعلا همینقدر بدونیم که هر جمله‌ای به ذهنمون میفرستیم ممکنه یه پیام ژنتیکی برای سلول هامون باشه. در نگاه گرهارد اگتسبرگر و خیلی از پژوهشگرهای امروز، ذهن و بدن از هم جدا نیستن. اونها یه سیستم کاملاً یکپارچه‌ان. هر فکر، هر خاطره و هر احساسی که تو ذهنت ثبت میشه میتونه خودش رو تو بدنت نشون بده. گاهی یه خاطره ناراحت کننده که سالها پیش اتفاق افتاده و شاید دیگه یادت هم نیاد، خودش رو به شکل یه درد مزمن، یه مشکل گوارشی یا یه گرفتگی دائمی تو شونه‌هات نشون میده. گاهی بیماری هایی که کاملا جسمی به نظر میرسن، ریششون توی باور قدیمیه. باوری که شاید از کسی شنیدی یا از یه تجربه دردناک برات مونده و حالا تو ناخودآگاهت لونه کرده. این یعنی اگه دنبال درمان یا تغییر هستیم، نباید فقط به بدن نگاه کنیم، بلکه باید گوشمون رو برای شنیدن اون صدای درونی تیز کنیم. صدایی که شاید سالهاست داره از ما کمک میخواد، اما با زبان درد، با زبان بیماری. ولی با همه اینها، همه ما در مواجهه با یک تجربه یکسان واکنش یکسان نداریم. یکی شاید با شنیدن یک موسیقی ملایم به سرعت آرام شود و چشمانش را ببندد، ولی دیگری در همان شرایط به تحلیل و پرسش ذهنی میپردازد. الان باید چه حسی داشته باشم؟ آیا این طبیعیه؟ الان دارم درست انجام میدم؟ و این تفاوت‌ها اتفاقی نیستند. ذهن آدم‌ها متفاوت عمل می‌کند. وقتی پای هیپنوتیزم یا تلقین به میان می‌آید، این تفاوت‌ها خودشان را خیلی بیشتر نشان می‌دهند. گرهارد اگتسبرگر در کتابش ذهن انسان را بر اساس واکنش‌هایش به تلقین و هیپنوتیزم به 3 تیپ کلی تقسیم می‌کند. اهمیت این تقسیم بندی اینجاست که به ما نشان می‌دهند با چه روشی می‌توانیم ذهنمان را برای پذیرش بهتر تغییر آماده کنیم. چون هر ذهنی قفل خاص خودش را دارد و باید کلید مناسبش را پیدا کرد. تیپ اول چپ سرها یا چپ مغزها هستند که افرادی تحلیلی و منطقی اند. این گروه به عقل و ساختار تکیه می‌کنند. برای اینکه چیزی را بپذیرند باید شواهد و منطق و نظم پشت آن باشد. اگر تو از آن دسته افرادی هستی که همیشه به دنبال دلیل و توضیح پشت هر چیزی هستی، اگر موقع انجام تمرینات ریلکسیشن مدام با خودت فکر میکنی آیا دارم درست انجام میدهم؟ و اگر به طور کل رفتن به ریلکس برایت آسان نباشد، اگر قبل از امتحان یک روش جدید باید حتما درباره‌اش تحقیق کنی، احتمالاً ذهن تو تحلیلی است.
این افراد معمولاً دیرتر وارد هیپنوتیزم میشوند، اما اگر اعتماد پیدا کنند عمق خوبی را تجربه می کنند. برای این افراد تلقین‌ها باید منطقی و قابل قبول به نظر برسند، وگرنه در آنها به سختی تاثیر می کند. تیپ دوم راست مغزها هستند که شهودی و احساسی اند. این دسته با احساس، تصویر و فضا ارتباط برقرار می کنند. برای آنها حس فضا، موسیقی، تون صدا و تصویر اهمیت زیادی دارد. پذیرششان به اندازه چپ مغزها وابسته به دلیل و منطق نیست، اما به جای آن عمق احساسی را دنبال می کنند. اگر تو با موسیقی، تصویر، نور یا داستان زودتر به آرامش می رسی، اگر تخیل و تصویرسازی برایت راحت‌تر از توضیحات منطقی است، اگر بیشتر حس می کنی تا فکر، تو احتمالاً ذهنی شهودی داری و در اصطلاح راست مغز هستی. برای این تیپ تلقین باید تصویرساز و احساسی باشد. این افراد با سرعت با فضاهای هیجانی یا نمادین ارتباط برقرار می کنند. تمرین هایی که با تجسم و احساس همراه باشد برای آنها بسیار مؤثر است. و تیپ سوم تمام مغز یا کل مغزها متعادل و با انعطافند. این گروه ویژگی‌های هر دو تیپ قبلی را یکجا دارند. آنها می‌توانند همزمان منطقی فکر کنند و به حس درونی هم توجه داشته باشند. معمولاً با موقعیت‌های جدید راحت‌تر کنار می‌آیند و بیشتر پذیرای تغییر هستند. حال اگر تو گاهی با احساس تصمیم می‌گیری و گاهی با منطق، اگر از یک نواختی فراری هستی و همیشه به دنبال تجربه‌های تازه، اگر هم به تحلیل علاقه داری و هم به احساساتت گوش می‌سپاری، اگر می‌توانی با دلیل قانع شوی و همزمان با یک حس همراه شوی، تو در دسته متعادل قرار می‌گیری و به احتمال زیاد از تیپ کلمغز یا متعادل هستی. نکته مهم اینجاست که شناخت تیپ ذهنی فقط برای برچسب زدن یا دسته‌بندی آدم‌ها نیست. هدف اصلی رسیدن به آگاهی بیشتره. وقتی دقیق بفهمی ذهن چطور کار میکنه، میتونی تمرین‌هایی رو انتخاب کنی که تو رو از یک جانب گرایی دور میکنه و به سمت کل مغز بودن میبره. یعنی جایی که منطق و احساس و تحلیل و شهود کنار هم کار میکنن. و این هم یعنی آزادی بیشتر برای انتخاب و توانایی بالاتر برای تغییر. ما تا اینجا با مفهوم تلقین آشنا شدیم و دیدیم چطور بی صدا توی ذهنمون جا خوش میکنه. بعدش هم فهمیدیم که هر ذهنی زبان مخصوص به خودش رو داره. زبانی که اگه درست شناخته بشه میتونه کلید تغییر واقعیت زندگی تو باشه. اگه این اپیزود مورد علاقه و استقبالتون قرار بگیره، ما تو ویدیوهای بعدی میریم سراغ تلقین‌های دقیق و راهکارهای کاملا تخصصی. مثلا برای رفع بلاک‌های ذهنی، انواع بیماری‌ها، وسواس، اعتیاد و موارد مشابه. ما قدم به قدم با روش‌های علمی که هم قابل فهم باشن و هم قابل تجربه وارد لایه‌هایی میشیم که کیفیت زندگی شما رو تعیین میکنن. پس اگه این مسیر براتون ارزشمنده، لطفاً ویدیو رو لایک کنین و اون رو برای کسانی بفرستین که فکر میکنین این مطالب میتونه به سلامت روان و جسمشون کمک کنه. اگر هم میخواین این مسیر رو با هم ادامه بدیم، حتما کانال رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اپیزودهای بعدی رو از دست ندیم.